الگوهای اجباری درونتان را بشکنید. راحت‌ترین و ساده‌ترین راه برای شکستن الگوهایی که درونتان اجباری شده‌اند اینه که شروع کنید به انجام دادن کارهایی که دوستشون ندارید. دوست دارید صبحونه‌تون رو با قهوه شروع کنید، با چای شروع نکنید، اما اونو با چای شروع کنید. فقط کاری رو انجام بدید که دوست ندارید انجام بدید. اگر میخواین ریتم احساسیتون رو بشکنین، ساده ترین چیز اینه که به دنبال کسی بگردین که نمیتونین تحملش کنین، با او کار کنین. دوست دارین آزاد و راحت بگردین، اما شرایط و عرف خانواده این اجازه رو نمیده. پس کمی پوشش رو بیشتر کنید، حتی اگر دوست ندارید. اینها ساده ترین ابزارهایی هستند که شاید سخت باشن، اما اگر نمیخواهید وقت زندگیتون رو هدر بدید، راهش همینه که صبح بلند شید و کاری رو که دوست ندارید انجام بدید. صبحانه رو که دوست ندارید بخورید. و بعد از یک مدت متوجه میشید که دوست داشتنها و نداشتنهاتون در واقع ساخته خودتان است. اونها قوانین خدادادی و قوانین اجبار جامعه نیستند که چه چیزی را باید دوست داشته باشید و چه چیزی را نداشته باشید. هیچ گونه ربطی به چیزهایی که دوست دارید و چیزهایی که دوست ندارید نداره. صرفاً اجبارهای درون شما هستند که شما را به بعضی از چیزها میکشونن و از بعضی چیزها دفع میکنن. آنها را بشناسید.